الان شما اگه بخوای نقره در اسکیل بالا در سطح مثلا 20 کیلو 30 کیلو بخری، سرمایه گذاری بخوای بکنی، شما عاقلانه ترین کار اینه که فیزیکی بخری. پس شما خودت هم من باب تقاضایی که داری ایجاد میکنی داری دامن میزنی به همون حبابی که در بازار نقره فیزیکی وجود داره. پس نقره در حال حاضر هر مدلش رو بخوای سرمایه گذاری بکنی حباب داره، چه فیزیکی، چه بورس کالا، چه صندوق نقره. اگه دلار در سال جاری بالای 170 80 تومان بره یا 190 بره، به احتمال 90% احتمال اصلاح داره. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. بریم با همدیگه نحوه ارزش گذاری صندوق های نقره رو یاد بگیریم. یکی از صندوق های نقره رو بنده در سامانه tsedmc.com آوردم، قیمتش رو آوردم بالا، دارم میبینم در سایت تهران سکیوریتیز اکسچنج تکنولوژی منیجمنت کامپنی، شرکت مدیریت فرآوری بورس تهران، که قیمت تمام صندوق ها و تمام سهام و همه چیز رو اینجا به شما نشون میده. خب در حال حاضر ما 4 تا صندوق نقره در بازار بورس داریم: نقران، نقرابی، سیلور و سیمینه. بنده نقران رو به عنوان مثال آموزشی انتخاب کردم، برای همشون صادقه. در حال حاضر این الان لایو داره معامله میشه، ساعت 3:46 بعد از ظهر 1439 تومن داره معامله میشه. صفحه خرید سنگینی هم داره، 2519 تا سفارش به حجم 106 میلیون واحد برای خرید این صندوق دارن تقاضا ایجاد کردن و میخوان بخرن. 4% مثبت بوده. چرا اینا دارن میخرن و رو چه قیمتی دارن میخرن؟ چراش رو ما نمیدونیم و به ما هم اینا نمیگن. اینکه شما گاهن در بستر پشتیبانی سوال میپرسید چرا خریده، چرا فروخته، کسی به کسی دلیل کاراشو نمیگه و علت رفتار افراد جبر شماست. شما از نیت کسی نمیتونی مطلع بشی. در نتیجه در حوزه اختیارات خودتون دنبال پاسخ سوالات درست باشید. خب چه قیمتی دارن معامله میکنن؟ اینو ما میتونیم بفهمیم. NAV ابطالش در حال حاضر 1317 تومنه. به فرض اینکه کل داراییاشو رفته شمش نقره خریده، 1317 تومن ارزش گذاریشو. من میام تو بستر بورس کالا، گواهی سپرده پیوسته شمش نقره 999 امروز داره 563 میلیون تومان معامله میشه. درست شد؟ یعنی این NAV که داره اینجا به شما نشون میده 1300 تومان، این 1300 تومنه معادل 560 میلیون تومان نقره است. حالا اگه داره 1439 تومان معامله میشه، به نسبت 1317 تومان 10% بالاتره. پس 10% گرونتر از 560 میلیون تومان داره معامله میشه دیگه. پس من اگه 560 میلیون تومان رو ضرب در 1/1 بکنم، انگار 616 میلیون تومان دارن هر 1 کیلو شمش نقره رو میخرند. صندوق‌های نقره گواهی سپرده شمش نقره تو بستر بورس کالا میتونن بخرن. ساچمه نیست، شمشه. شمش معمولاً 10% گرونتر از ساچمه معامله میشه. پس اینجا 560 میلیون تومان هستش، شمششه. خود نقران الان قیمتش نسبت به NAV 10% با مثبت داره گرونتر معامله میشه. این NAV 1117 تومان همین الان معادل شمشی هستش که 560 میلیون تومانه. پس انگار که اینا رو قیمت 1439 تومان دارن 10% گرونتر 560 تومان میخرن که میشه 616 میلیون تومان. به همین راحتی. برای تلاش هم به همین صورت ها. الان مثلا بنده میام اینجا سرچ میزنم صندوق گنج. صندوق گنج تمام داراییاش گواهی سپرده شمش طلا در بستر بورس کالاست. الان NAV چه قیمتیه؟ 16300 تومان. خب من دوباره میام تو بورس کالا، این گواهی سپرده شمش طلا هستش، 25 میلیون تومانه. یعنی چی؟ یعنی طلای 24 عیار 25 میلیون تومانه، صندوق گنج NAV 16300 تومانه. یعنی NAV 16300 تومانی معادل 25 میلیون تومانه. در حال حاضر این میتونه بعداً تغییر بکنه، حواستون باشه. تو هر لحظه تحلیل شما بیا این کارو بکنید. خیلی خوب. قیمتش چقدر داره؟ 16100 تومان، تقریبا معادل NAV، اما یه کوچولو پایین‌تر. حالا 16100 تقسیم بر 16300 میشه 99%، 1% پایین‌تره. خب پس همونه دیگه. پس کسی که در حال حاضر داره صندوق گنج رو سرمایه گذاری میکنه رو قیمت 16000 مثلا 87 تومن، انگار داره طلای 995 رو میخره 25 میلیون تومن.
خب 25 میلیون تومان من تقسیم بر 995 کنم ضرب در 750 کنم میشه 18 میلیون و 750 هزار تومان. انگار 18 عیار 750 دیگه، 18 عیار داره میخره 18 میلیون و 750 هزار تومان. پس کسی صندوق گنج 16 هزار تومانی داره امروز میخره، انگار طلای 18 عیار 18 میلیون و 750 هزار تومانی داره میخره، یا طلای تقریبا 24 عیار 25 میلیون تومانی میخره. به همین راحتی، به همین سادگی. حالا این قیمتی که در بستر بورس کالا در واقع شمش داره معامله میشه، آیا این قیمتش درسته یا این حباب مثبت داره یا منفی داره؟ این میشه فاز دوم تحلیل. فاز اول هستش که شما میای صندوق رو نگاه میکنی، میگی خب صندوق نقران 10% حباب داره چون قیمتش به نسبت NAVش 10% بالاتره، خب 10% حباب داره، خیلی خوب. ولی ممکنه خود NAV هم حباب داشته باشه دیگه. ممکنه خود گواهی سپرده شمش نقره در بستر بورس کالا حباب معامله بشه، 560 میلیون ارزشش نباشه. یا ممکنه که در واقع صندوق گنج که NAV 16300 تومان رو طلای 25 میلیون تومان ممکنه حباب داشته باشه. پس ما الان متوجه شدیم که قیمت صندوق گنج با NAVش برابر است و حبابی ندارد، اما صندوق نقران 10% حباب مثبت داره. این میشه حباب قیمتی. حباب قیمتی فاصله بین قیمت معامله و NAV خود اون صندوق هستش. صندوق گنج به عنوان یک مثال آموزشی ما در صندوق‌های طلا حبابی ندارد، حباب قیمتی، اما صندوق نقران در حال حاضر 10% حباب مثبت دارد. حالا ما می‌خوایم بیایم NAV رو بررسی بکنیم، یعنی بگیم که آیا این 1318 تومان یعنی 560 میلیون تومان یک کیلو نقره‌ای که داره معامله میشه آیا حباب دارد یا ندارد، یا صندوق گنج که مثلا رو 16300 تومان معادل 25 میلیون تومان 995 بود، آیا اون 25 میلیون تومانه حباب دارد یا ندارد. حالا اینجا ما دو مدل حباب رو حساب میکنیم. یه مدل حباب محاسباتی هستش، یعنی شما کافی هستش که قیمت اونس جهانی طلا رو ضرب در دلار بکنی، تقسیم بر 31.103 بکنی، تقسیم بر 999 ضرب در 995 بکنی. این اگه بشه 25 میلیون تومان، خب هیچ حباب محاسباتی نداره. تو فاز دوم میریم تو این لحاظ که حالا اونسی که لحاظ کردیم و دلاری که لحاظ کردیم خودش حباب داره یا نداره. حالا اینا یعنی چی؟ بریم با هم حساب بکنیم. کاری نداره که من میام تو سایت tjgu.org، مرجع قیمتگذاری طلا و نقره هستش. خیلی خوب. دلار 161200 تومان هستش، قیمت اونس جهانی طلا 5015 دلاره. 5015 دلار رو ضرب در 161260 تومان میکنم، یه وقت نزنی ها برای انگشتات بده آرتوروز میاره، تقسیم بر 31.103. چرا 31.103؟ هر اونس جهانی طلا معادل 31.103 گرمه، پس هر گرمش میشه 26 میلیون تومان. دلار 161000 تومانی و اگر ضرب در 5013 دلار من بکنم، هر گرمش میشه 26 میلیون تومان. اینو تقسیم بر 999 میکنم، ضرب در 995 میکنم، چون در بستر بورس کالا داره 995 معامله میشه. ببین اینجا که من اومدم تو بورس کالا، اینجا نشه 995. ملاحظه میفرمایید این هرش 995. حالا اون 5 باید تاثیر نداره، ولی از اونجایی که سوال فلسفی ایجاد میشه ما داریم جلوگیری میکنیم از سوالات فلسفی. پس این میشه 25 میلیون و تقریبا 900 هزار تومان. پس در حال حاضر این که 25 میلیون 200 هزار تومانه، 25 میلیون 900 هزار تومانه، یعنی 700 هزار تومان اینجا حباب منفی داره. خب من 700 هزار تومان رو تقسیم بر 25 و 900 میکنم، تقریبا میشه 3% حباب منفی. پس در حال حاضر که صندوق گنج داره قیمت با NAV یکسان برابر میشه، که حالا اینجا ما فهمیدیم 1% حباب منفی داره، 3% هم حباب ذاتی داره، 4% ارزون داره معامله میشه. درست شد؟ این شکلی حساب میکنم. حالا ببینیم نقره چه وضعیتی داره. نقره قیمت دلار 161000 من اینو بنویسم 161200 تومانه. دوباره اینجا هم به همین صورت هستش. اونس نقره چند قیمتش؟ اینا 80 دلار و 33 سنته. خب من 161200 تومان رو ضرب داره 80 دلار و 30 سنت میکنم، تقسیم بر 31103
و محاسبه به دست میاد. چون گواهی سپرده نقره در بستر بورس کالا خودش 999.9 هستش، دیگه نیاز نیستش که تقسیم 999 بکنید ضرب در 999، این دیگه یه ذره خلبازیه، بنابراین نیاز نیست این کار بکنیم. خب 161,200 تومان رو ضرب در 80/3 میکنم تقسیم بر 31 میکنم، میشه 416,000. این میشه هر گرمش ضرب در 1000 میشه 1 کیلو. 416 میلیون تومان 1 کیلو. این قیمت 1 کیلو ساچمه است. شمش معمولا 10% گرونتره. من اگه بخوام 10% به این اضافه بکنم میشه 457 میلیون تومان. پس گواهی سپرده نقره که در بستر بورس کالا داره 564 میلیون تومان معامله میشه، این الان باید 457 میلیون معامله بشه. این تقریبا 100 میلیون تومان حباب داره. 564 میلیون تقسیم بر 457 میلیون میشه 24% حباب محاسباتی داره. پس اگر من میام اینجا نگاه میکنم صندوق نقران 1439 تومان داره معامله میشه، NAV 1100 تومان هستش، یعنی 10% حباب داره، 10% حباب قیمتی داره، 24% هم حباب محاسباتی داره. یعنی کسی که الان میخره 34% حباب رو داره پرداخت میکنه. چون وقتی دلار 161,200 تومان رو ضرب در 80 دلار و 30 سنت بکنی تقسیم 31 بکنی ضرب در 1/1 بکنی 457 میلیون میرسی. ولی اینجا داره 560 میلیون معامله میشه، یعنی به جای 460 میلیون 560 میلیون معامله میشه، تازه 5 میلیون بیشتر. خب پس این 24% 25% حباب داره. پس این فقط 10% حبابش نیست، خود این NAV الان یه 25% حباب داره. این باید حواست باشه. پس این شد 35%. این میشه فاز دوم محاسبه حباب. فاز سوم ما فهمیدیم در حال حاضر تو بستر بورس کالا گواهی سپرده شمش باید 25,900 باشه، 25,200 بنا به عرض تقاضا، و در واقع در خصوص نقره باید 460 میلیون باشه، 560 میلیون حباب مثبت بنا به عرض تقاضا. خب حالا سوال دوم این هستش که آیا اونس جهانی طلای 5013 دلار و اونس نقره 80 دلار ارزش واقعیشون دارن معامله میشن، یا اینا حباب مثبت دارن یا منفی دارن؟ اینجا وارد فاز ارزش گذاری میشیم. محاسبه دیگه نمیخوایم بکنیم، ارزش گذاری میخوایم. ما گفتیم به شما آقا بازار جهانی بازاری که قیمت‌ها با ارزش‌ها برابره، پس اینا رو ما اعتقاد داریم که اینا حبابی ندارن. این یه تیک. دو، آیا دلار 161,240 تومان حباب دارد یا ندارد؟ خب از نظر ما حباب داره. در حال حاضر ما امروز دوشنبه 20 بهمن 1404 هستیم. خب این رو رفرش کردم براتون بیاریم. خب توی 20 بهمن 1404 دلار 161,000 تومانی بنا به اطلاعاتی که تا به این ثانیه داریم حباب داره. چرا؟ چون ما اعتقاد داشتیم ارزش دلار ابتدای سال بوده 80,000 تومان. خب 160,000 تومان ما تقسیم 80,000 تومان 100% میشه تورم. ما گفتیم تفاضل تورم دو تا کشور رو ضرب در ارزش ابتدای سال میکنیم. خب تورم ما در آخرین آمار مربوط به دی ماه 62% بوده، تورم آمریکا 3% بوده، نه بگو اصلا 2% بوده. خب تفاضل میشه 60%، یعنی دلار 80 تومانی ضرب در 1/6 میشه دلار 130,000 تومانی. حالا 62% تورم دیه. شما اصلا بگو بهمن و اسفند هم یه تورمی شکل بگیره، مثلا 62 رو من تقسیم 10 بکنم میشه ماه 6%. خود دو تا بهش اضافه بکنم میشه 12%، به 62 اضافه کنم میشه 75%. یعنی تورم 404 به احتمال زیاد 75% خواهد بود. اصلا تورم امریکا رو ازش کم نکن. دلار 80 تومان رو ضرب در 1/75 بکنی به دلار 140 تومانی میرسی. اگه 3% ازش کم بکنی 80 ضرب در 1/72 به دلار 135 تومانی میرسی. پس دلار بالای 135 تومن 140,000 تومن رسما حباب داره. حالا برای چیه این ماسال؟ برای آخر 1404. الان 1 ماه و 10 روز تا آخر 1404 باقی مونده، یعنی حبابش خیلی بیشتر از این حرفاست. دلار 161,000 تومانی و من تقسیم بر 140 میکنم چون مشتری هستی، 15% حباب قیمتی داره به ارزش آخر سالش. یعنی الان اگه اسفند 1404 بود 29 اسفند بود ما میگفتیم 15% حباب داره. الان که 1 ماه و 10 روز تا آخر اسفند 1404 مونده 6% دیگه میتونی به این حباب اضافه بکنید، یعنی تقریبا 20-21% الان حباب قیمتی داره. علت هم داره. علتش اینه که ریسکای سیستماتیک و بازار داره بالا ارزیابی میکنه و این ریسکای سیستماتیک بالا منجر به حباب قیمتی شده، داره این آینده رو هی پیشخور میکنه.
زمانی که قیمت دلار بالای 6 ماه آینده رو پیش‌خور بکنه به احتمال زیاد اصلاح میده. یعنی چی؟ یعنی شما میگه تورم ماهانه 6%، سال دیگه هم مثلا 6%. 7 تا 7 ماه 7 تا 6% میشه 42%. 140,000 تومان ضرب در یک ممیزه 42 میشه 198 تومان. اگه دلار در سال جاری بالای 170 تومان بره یا 190 بره به احتمال 90% احتمال اصلاح داره. حباب دلار بنا به شرایط ریسک سیستماتیک تا جایی حفظ میشه که 6 ماه آینده بیشتر رو پیشخور نکرده باشه. اگه 6 ماه جلوتر رو بدوه احتمال اصلاحش زیاد میشه. پس کسی، حالا ما کاری الان به اینا نداریم، فقط میخوایم این مفهوم رو بگیم چون هر لحظه شما اینا رو به روز بکنید که بحث آموزشه. کسی در حال حاضر اومده تو بستر گواهی شمش طلا اومده گفته اینجا ما 25,200 داریم و صندوق گنج رو اومده محاسبه انجام داده، باید این شکلی حساب بکنه. صندوق گنج 1% حباب منفی دارد، قیمت ارزانتر از انویس. انویس 163,000 تومان، قیمت 160,000، یعنی 16,000 تومان، 16,300. خیلی خوب. 1% حباب منفی قیمتی داره. در بستر بورس کالا 4% حباب منفی محاسباتی داره. 3% دقیقش بود، ببخشید. حباب منفی محاسباتی داره. یعنی به جایی که 25,900 باشه 25,200. 25,900 بله 3% حباب محاسباتی منفی داره. یعنی تا اینجا رو هم دیگه چی شد؟ 4% حباب منفی. حالا خود دلاری که اون قیمت 25,900 رو ساخته 20% حباب مثبت داره. پس اینجا 4% من ازش کم میکنم میشه تقریبا 16% حباب مثبت. پس کسی امروز داره صندوق گنج رو میخره 16% تقریبا حباب مثبت داره میخره. 20% دلار خودش حباب داره، 4% این حباب محاسباتی و تفاوت قیمت با NAV منفی داره و این داره 16% حباب مثبت رو میخره. کسی که داره اینجا صندوق گنج رو میخره اعتقاد داره ریسکای سیستماتیک پابرجاست و حتی میتونه بیشتر بشه و اصلاح قیمتی در دلار نخواهیم داشت و حباب بر حسب اصلاح زمانی تخلیه میشه. درست شد؟ پس شما توی 3 سطح میای حباب رو حساب میکنی. 1 قیمت با NAV رو محاسبه میکنی، 2 حباب محاسباتی انجام میدی، 3 حباب ارزش ذاتی حساب میکنی. اونس جهانی طلاش به قیمت بود ولی دلارش 20% حباب داشت. از اون ور قیمت با NAV 1% حباب منفی داشت. از اون ور خود گواهی سپرده طلا تو بستر بورس کالا روی دلار 161 و اونس 5030 دلار بایستی تقریبا 25,900 معامله بشه، 25,200. 26 بعد معامله بشه، 25,200. این 700,000 تومان 3% حباب منفی داره. پس با اون 1% میشه 4%. خود دلار 20% حباب داره، پس 16% اینا حباب مثبت داره. این به این صورت هستش. حالا بیایم سراغ نقره که اینجا اصلا خیلی بامزه است. نقران در حال حاضر 10% حباب قیمتی داره، یعنی قیمتش بالای NAVش هستش. این میشه یه حباب مثبت 10% حباب قیمتی داره. وقتی ما محاسبات رو چک میکنیم، یعنی دلار 161,000 تومان رو ضرب در قیمت نقره 80 دلار میکنیم، 80 دلار 30 سنت میکنیم، میرسیم به 460 میلیون و تو بستر بورس کالا 560 میلیونه. پس اینجا یه 25% هم حباب چی داره؟ حباب محاسباتی داره. تا اینجا شد 35%. خود نقره تو بستر بورس کالا حباب نداره ولی دلار تو بستر دلار قیمتی که داره میخوره 161,000 تومان از نظر ما 20% حباب داره. پس اینجا یه 20% هم حباب ارزش ذاتی داره. پس جمع 20% با 25% با 10% میشه 20 تومن 20 تومن و 8 تومن. 55% مجموع حباب قیمتی هستش که روی در واقع نقران داره صورت میگیره. 55% مجموع حباب قیمتی هستش که روی نقران داره صورت میگیره. ممکنه شما بفرمایید آقای خسروانی شما صندوق بردی رو انتخاب کردی، خب من صندوق دوم رو میارم، نقرابی رو میارم خدمت شما نشون بدم، یا اینجا سیلور هم میارم به شما نشون بدم و اینجا میام اصلا سیمین هم به شما نشون بدم. من نمیدونم اسم سیمین رو چرا انتخاب کردن، این خیلی با مسما نیست مثل ما بقیشون. خب سیمین چه وضعی داره؟ 1678 تقسیم بر 1334 26% حباب فقط قیمتی داره.
خب حباب محاسباتی که برای سیمین هم هست، حباب ذاتی هم که برای دلار بود باز برای این هم هست دیگه. یعنی این 25% اینجا داره، 25% هم حباب محاسباتی داره، 20% هم حباب دلار داره، 70% این حباب مثبت داره. پس این بدتر شد. در صندوق سیلور 1700 تومان تقسیم بر 1355 تومان، 1300 و برزد میخوام 58 تومان، این هم 25% حباب قیمتی داره، این هم 25% حباب قیمتی داره. در صندوق نقرابی 1770 تومان تقسیم بر 1525 تومان، این 16% حباب قیمتی داره. پس نقران در حال حاضر به نسبت سه تا صندوق دیگه حبابش کمتره، برای همین صف خریده. الان در حال حاضر نقرابی خودش 15% حباب قیمتی داره که باز این وضعیتش بهتره، ولی سیلور و سیمین اینا اصلا 25% حباب قیمتی دارن و اینا اوضاعشون باز بدتره. پس در حال حاضر نقران بهترین صندوق در بین صندوق‌های نقره هستش که حباب کمتری داره، ولی خودش 10% حباب قیمتی داره، 25% حباب محاسباتی داره، 20% هم خود دلار حباب داره. درست شد؟ جمعش میشه 55%. ولی چون به نسبت اون سه تا ارزون تره، اینجا داره چیکار میشه؟ تقاضا براش بیشتره و اینا دیگه واقعا میخوان همین صندوق نقره رو بخرن. حالا چرا این اتفاق افتاده؟ به خاطر اینکه در حال حاضر محدودیت خرید گواهی سپرده نقره در بستر بورس کالا ایجاد شده. اول گفتن تا 5 کیلو میتونید بخرید، بعد گفتن 1 کیلو، بعد کردن نیم کیلو، حالا دوباره مثل که کردن 1 کیلو. هی داره قانون عوض میشه. چون افرادی که میخوان به صورت آنلاین سرمایه گذاری رو نقره بکنن در بستر بورس کالا محدودیت خرید گواهی پیدا کردن، پس چاره‌ای به جز صندوق نقره ندارن. میاد تو صندوق نقره چارتاش رو نگاه میکنه، حباب قیمتی نقران 10%، نسبت مابقی بهتره، نقرابی 15%، سیلور و سیمین هر کدوم 25%. خب نقرابی رو انتخاب میکنه دیگه، عقلش میکشه دیگه، میگه خب ارزان‌تر دارم میدم. حالا چرا تو بستر؟ پس این علتی. چرا تو بستر در واقع بورس کالا اصلا حباب داره و محدودیت ایجاد شده؟ چون این 4 تا صندوق نقره اومدن پذیرنویسی کردن، حجم عظیمی از منابع نقدینگی رو جذب کردن، عرضه گواهی نقره در بستر بورس کالا به نسبت تقاضایی که خود همین 4 تا صندوق نقره دارن ایجاد میکنن کمتره. در نتیجه حباب قیمتی اینجا شکل گرفته. درست شد؟ یعنی اشخاص حقیقی الان دیگه تو بستر بورس کالا محدودیت دارن، نمیتونن خیلی بخرن. عمده این تقاضا توسط خود صندوق نقره است. افراد دارن میرن صندوق نقره پول میدن، صندوق نقره پولو میگیره میاد اینجا گواهی سپرده رو خودش میخره و داره اینجا یه 10%، 15%، 25% بنا به نوع صندوق داره گرونتر میفروشه. حالا جالب به شما میگم، شما اگه الان بری قیمت نقره در بازار فیزیکی رو بپرسی، در بازار فیزیکی هم نقره حباب داره. حالا این چرا؟ من میام توی سایت ندیر ترکیه nadirgold.com، وقتی سایتشو باز بکنی خب این به زبان ترکی هستش دیگه. من میام اینجا عکس نقره داره انتخاب میکنم، میام 1 کیلویشو میبینم، ببین این قیمت 1 کیلویشه، این تقریبا 150,000 تاست. خب این به قیمت لیر ترکیه هستش عزیزان. بعد میام تو سایت TJGU نسبت لیر ترکیه این چقدر تبلیغات میده، نسبت لیر ترکیه به دلار رو پیدا میکنم، عدد تقریبا 43 هستش. بذارید بیارم اینجا به شما نشون بدم اینها. این نسبت دلار به لیر ترکیه هستش، درست شد؟ 43 و نیمه. پس من اگر بیام اینجا قیمت این رو که 150,000 تا هستش تقسیم بر 43 و نیم بکنم، 3450 دلار، 3450 دلار قیمت 1 کیلو شمش ندیر ترکیه در خود ترکیه است همین الان. خب 1 کیلو نقره، 1 کیلو شمش نقره، شمش طلا نقره برند ندیر. حالا چرا ندیر؟ چون ندیر یا نادیر بزرگترین، یعنی بیشترین میزان نقره در داخل کشوره و محبوب ترین برند نقره است که معاملات زیادی میشه. چرا؟ چون افراد رفتن تو ترکیه اینو وارد کردن. چرا ترکیه؟ چون از همه جا نزدیکتر بوده. اینا رو دارن پاسخ میدن، با سوال فلسفی نپرسی که دیگه جیغ میزنم. بین نقره هیچ فرقی نمیکنه، شما نقره ایرانی داشته باشی، ژاپنی داشته باشی، ترکیه داشته باشی، اماراتی یا عربی داشته باشی، فرقی نمیکنه. نقره است. خلوصش مهمه، کردش 999 ما از 9 باشه. از اونجایی که ما در همه کارهای عجیب غریب دوست داریم میکنیم، اینجا هم این از این قاعده مستثنا نشده.
اونجایی که یه عده دوست داشتن برن ترکیه و از اونجای کاسبی یا به بهانه کاسبی یا برن ترکیه، دوست داشتن ترکیه کاسبی را بندازن و هر جفتش هم محتمله، این بیشتر از ترکیه نقره وارد شده که اتفاقا من خیلی خوشحالم. به عنوان یکی از مراجع آموزشی که از سال 99 میگفتیم نقره از طلا طلاتره و یکی از علل اصلی این اتفاق بودیم که رسما ما ثروت از ترکیه آوردیم داخل کشورم. من خیلی خوشحالم. چرا؟ چون نقره اون موقع این در واقع ترکیه میفروخت $700، الان باید بفروشه $3500 و 5 برابر شده و ضرر کرده. خیلی ضرر کرد. چون رشد نقره رو هیچ دارایی در سطح جهانی تجربه نکرد. حالا $120 دیده بود، الان اصلاح داده رو $80. ثروت از کشور ترکیه منتقل شد به کشور ما و من خیلی خوشحالم، چون خیلی از شما نازنینان در کشور ترکیه متاسفانه از خرید ملک ضرر بدی کردید. هی وطن تاش اونجا آسیب بدی زدن، ما تقریبا تونستیم مقداری از اون جبران بکنیم. و این من خیلی حقیقتا خوشحال هستم. حالا خود نقره پس این عمده نقره وارد شده، از اونجا وارد. چرا حالا اونجا حباب داره؟ چون تقاضا دوباره بیشتر از عرضه است در ترکیه و خود ترکیه الان چند وقته که محدودیت خروج نقره کشور گذاشته، فروش به ایرانی‌ها گذاشته و از اینجور کارا. ولی از جایی که ما ایرانی هستیم باهوش هستیم و هیچ محدودیتی اصلا متوجه نمیشیم، فقط سیمپلکسمون پیچیده‌تر میشه و مسئله رو باز حل می‌کنیم. در اینجا هنوزم این برند بیشترینه، در صورتی که نباید فرقی بکنه. نقره ایرانی اتفاقا خیلی هم قشنگ‌تره، شیک‌تره. ما تولید کننده ایرانی من شمشاشون دیدم با خط نستعلیق قسمتشون نوشتن، من واقعا کیف میکنم، هیچ فرق نمیکنه. ولی بازار خب متاسفانه این شکلی. خیلی خوب. حالا الان $80 یک اونس نقره است. یک اونس نقره چقدر در 31 گرمه؟ 1000 که میشه 1 گرم میشه 1 کیلو. 1000 گرم میشه 1 کیلو. تقسیم بر 31.3 یعنی 32 تا اونس نقره معادل 1 کیلو دیگه. 32.1 ضرب در 31.103 میشه 1000. در واقع 1000 گرم معادل 32 تا اونس نقره است که هر اونس نقره معادل 31.103 گرمه. خیلی خوب. پس من اگر 32.1 رو ضرب در 80.3 بکنم $80.30 میشه $2582. چرا $3450 داره میده؟ حباب داره. 3450 تقسیم بر 2600 زدم مشتری هستی. 33% نقره ندیر ترکیه داره با حباب از مأخذش، از منبعش داره عرضه میشه به خاطر تقاضای بیشتر از عرضه. حالا وقتی که اونجا به شما میدن $3450 این برسه کف بازار تهران، این $250 حداقل میره روش. پس $3700 قیمتی هستش که برای 1 کیلو نقره نادر ترکیه در بازار امروز قیمت میدن. 3700 ضرب در 161 بکنم یعنی تو بازار تهران الان نقره رو 595 میلیون تومان بازار فیزیکیش دارن عرضه میکنن، در صورتی که ارزش واقعی 460 میلیونه. 595 رو تقسیم بر 460 بکنم 30% حباب قیمتی تو بازار فیزیکی داره. پس نقره در حال حاضر تو بازار فیزیکی 30% حباب قیمتی داره که علت اصلیش داشتن حباب در منبع عرضه در واقع نقره هستش. لازم به ذکره که نقره اماراتی هم همینه، برندهای دیگه نقره هم خارجی همینه و ایرانی هم گفتن خب حالا که خارجی همینه ما هم همینیم. یعنی این اصلا یه زنجیروار اثر گذاشته. شما الان 595 تومن بخوای بخری ارزش 460 میلیون تومانه، 30% داری حباب میدی به صورت فیزیکی. اگه بخوای تو بستر بورس کالا بخری 560 میلیون تومان که حالا محدودیت خرید داری، ولی حالا فرض کن محدودیت متوجه به شما نمیشه، شما کمتر از محدودیت میخوای بخری، خیلی خوب، شما اینجا 25% حباب باید بدیم. اگه بخوای صندوق نقره بخری دوباره اونجا 10% باید حباب بیشتری نسبت به در واقع گواهی شبرده شمشم بدیم. یعنی رسما به شما اینو بگم که الان شما اگه بخوای نقره در اسکیل بالا در سطح مثلا 20 کیلو 30 کیلو بخری، سرمایه گذاری بخوای بکنیم، شما عاقلانه ترین کار اینه که فیزیکی بخرید. در نتیجه تو بورس کالا که نمیتونی بخری چون محدودیت داره، توی صندوق هم که گرونتر دارن بهت میدن. خب میگی چه کاریه، من میرم فیزیکی میخرم ارزونتره دیگه، چون فیزیکی 595 میلیونه، توی صندوق نقران که از همه ارزونتره حساب کردیم شد 616 میلیون. تازه شما میری تو بازار فیزیکی نقره نقشه‌بندیگیش بالا شده ولی هنوزم یه مقدار سخته، مخصوصا وقتی بازار اسلام میده. میگه آقا من یه نفر پیدا کردم $3500 بهم میده، 3500 تا ضرب در 161 میشه 563 میلیون. خب هم قیمت بورس کالا الان من میتونم فیزیکی بخرم با این تفاوت که محدودیتی هم ندارم. پس بهترینش خرید فیزیکی شده.
پس شما خودت هم من باب تقاضایی که داری ایجاد میکنی داری دامن میزنی به همون حبابی که در بازار نقره فیزیکی وجود داره. پس نقره در حال حاضر هر مدلش رو بخوای سرمایه گذاری بکنی حباب داره، چه فیزیکی، چه بورس کالا، چه صندوق نقره. و ما هیچ سرمایه گذاری رو در حباب به شما توصیه نکردیم. کسانی که در این 2-3 سال اخیر توصیه ما رو پیرامون تبدیل سکه به شمش طلا گوش کردن که سکه حباب دیوانه‌وار 30-35% داشت که یه عده افراد نادون و ناآگاه و بی تجربه که توأماً با آموزش میخوان یاد بگیرن اعتقاد به حباب نقره پیدا کردن که چون فکر کردن گرده حتما باید حباب داشته باشه، اینا خودشون رو بیچاره کردن، 30-35% ضرر اقتصادی زدن. اگر گوش دادی به توصیه که تبدیل حباب نقره به مثلا سکه بهار آزادی که حباب نداره یا به شمش که همین کارو صندوق‌های نقره هم کردن که ما در کانال مسیر سوساس تحلیلش و ماهانه برای شما ترکیب طلای صندوق‌های طلا رو برای شما فرستادیم، به شما عرض کردیم که عزیزان صندوق‌های طلا هم دارن همین کارو میکنن، شما هم همین کارو بکنید. اگه گوش دادی بردی. الانم بهت بگم نقره با حباب گرفتنش کار درستی نیست، ولی نقره تا یه بازاری هستش که تازه جون گرفته، یه دش دادن کاسه به نقره، یه شدن وارد کننده نقره، اصلا دیگه همه دیگه راجع به نقره صحبت میکنن. اون موقع کسی متوجه نبود، الان هم متوجه، خدا رو شکر. یه مقدار چسبندگی قیمت هم پیدا کرده. حالا چرا؟ چون بازار نوظهوریه و افرادی که سرمایه کم دارن توش وارد شدن. وقتی افراد با سرمایه کم واردش میشن، دنبال کاسبی نیستن، دنبال سود کردن تو هر ترانزکشن مالی هستن، چون تحمل زیان نداره. طرف گرون خریده نمیتونه بفروشه. چسبندگی قیمت در بازار زمین و مسکن هم اتفاق میفته. چرا؟ چون افراد یه دونه خونه داره، 2 تا بدون زمین داره، یه دونه زمین داره، نمیتونه یهو بپذیره قیمتش نصف شده، اصلا تحمل این ضرر رو نداره، میگه من الا بالله یا اون قیمت میفروشم یا نمیفروشم. نقره هم همین شده، چون افراد ضعیف وارد کاسبی شدن، در نتیجه چسبندگی قیمت پیدا کرده. یعنی تعداد افراد زیادن و حجمشون زیاد شده. البته که ما کاسه بزرگ و اساسی تو نقره هم داریم و داشتیم و داریم و خواهیم داشت، ولی بازارش خیلی توسط افراد نوپا در واقع گرفته شده و افراد خیلی وارد شد. در نتیجه چسبندگی نقره هم به وجود اومده، چسبندگی قیمت نقره هم به وجود اومده. وقتی قیمت اونس جهانی نقره اسلام میده یا قیمت دلار اسلام میده، قیمتش میاد پایین. من هر چی تا به این ثانیه میدونستم به شما گفتم. اگه متوجه نشدی ویدیو رو یه بار دیگه میبینی، 2 بار دیگه، 10 بار دیگه، نه به 1 بار و به 10 بار و به 100 بار. اگه متوجه نشدی دیگه برود نمیاری، سوال فلسفی هم نمیپرسی. برات بهترینا رو آرزو میکنم. هر سوالی، هر مشکل داشتی برادر کوچکت حساب بکن، برات بهترینا رو آرزو میکنم. توی شرایط فعلی خیلی پر استرس و در واقع پرتنش و شرایطی که بسیار بسیار میتونه از لحاظ روحی شما نازنینان تحت تاثیر قرار بگیرید و نتونید تمرکزتون رو حفظ بکنید، به شما نازنینان توصیه میکنیم که حتما پایبند به آموزش ها باشید، پایبند به مطالعه باشید، پایبند به یادگیری باشید، پایبند به هدف گذاری باشید. در حوزه جبرتون تلاش نکنید، در حوزه اختیارتون تلاش بکنید. دوست دارم براتون 2 تا از شعرهای خیلی خیلی زیبایی که دوست دارم رو به شما تقدیم بکنم و شما بخونید حتما. حالا چند تا بیتش هم میخونم، کلش رو نمیخوام خیلی مزاحمتون بشم، ولی توصیه بکنم که در شرایط فعلی دوره آموزشیتون رو بخونید، کانال آموزشی رو بخونید. ما تحلیلات تو کانال مسیر سوساس به روز میکنیم. تو این کانال عضویت دائمی رایگان هستش. پشتیبانی، سوالی، مشکل داشتی رو بنده بفرست، رو بنده همه جوره حساب بکن و مطالب آموزشی رو در بسترهای عمومی ما پیگیر باش. یوتیوب حرفه‌ای داریم آموزش میذاریم، این اینستاگرام مطابق گذشته، آپارات داریم فعالیت میکنیم و حالا هر کدومتون اهل لینکدین هستید، بچه‌ها اونجا هم دارن مطلب تولید میکنن میذارن تو سایت مجموعه آموزشی روز، مقالات آموزشی با یکی از بزرگترین مراجع در واقع پخش ویدئوهای آموزشی هم داریم همکاری میکنیم. اونجا هم داریم دوره آموزشی میذاریم که ما گفتیم اینو رایگان بذار، اون گفت نه این ساعتش بالاست، کیفیتش بالاست، ما رایگان نمیتونیم بذاریم. عجیبه، شاه میبخشه شاغلی نمیبخشه. حالا اونم اطلاع رسانی خواهیم کرد، دوستاشید اونجا میتونید چیز بکنید. ما گفتیم کمترین هزینه مراقب بذار مردم از شرایط فعلی کمکشون میکنیم. ما در شرایط فعلی خدماتمون هم در برهه‌ای که ریسک بود تماما به صورت رایگان انجام دادیم. سایت مجموعه میتونید تشریف ببرید، کانال اونجا ملاحظه بفرمایید و همه جوره حمایت خودمون رو خواهیم داشت. آدرس مجموعه آموزشی روز به آدرس roseoj.com همیشه با هر شرایط اینترنتی پابرجاست. به لطف پرسنل نازنین این مجموعه، به لطف مدیران مهربان،
دلسوز و عزیزان دل بنده مجرم و پرسنل نازنین مجموعه آموزش پرورش که ما واقعا لطف داشتن و همه مدل همکاری رو با ما داشتن که ما شرمنده بچه‌ها نشدیم و تونستیم ارتباطمون رو تو هر شرایطی حفظ کنیم. دلا نزد کسی بنشین که او از دل خبر دارد، به زیر آن درختی رو که او گلهای تر دارد. در این بازار مکاران خودم دارم میگم در این بازار مکاران مرو هر سو چو بیکاران. خوبی شعرهای مولانا این هستش که حضرت مولانا، حضرت عشق اینه که شما گاهی میتونی کلمات رو به نحو خودت هم و به بیان شیواتر اعتماد برم به بیان انتقال مفهوم هدفی که داری تغییر بدی. به دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد، ترازو گر نداری پس تو را زو ره زند هر کس. شما اگر ترازو نداری که ارزیابی بکنیم متغیرهای ارزیابی رو، متغیرهای اقتصادی رو، یکی قلبی بیاراید تو پنداری که زر دارد، تو را بردر نشاند او که به طراری که می آید، تو منشین منتظر بردر که آن خانه دو در دارد. به هر دیگی که می جوشد میاور کاسه و منشین که هر دیگی که می جوشد در اون چیز دیگر دارد. اگر ترازوشو نداری واردش نشو. آدم طمعکار، آدم دروغگو دنبال آدم طمعکاره. اگه ترازوشو نداری، اگه خطکششو نداری، اگه نمیتونی ارزیابی بکنیم چه سهامی خوبه، چه رمزارزی خوبه، چه زمینی خوبه، چه ماشینی خوبه، چه خونه‌ای خوبه، چه هر چیز دیگری، وارد بازیش نشو. اول آموزش ببین، ترازو رو به دست بیار، بعد واردش بشو. میگه ترازو گر نداری پس تو را زو ره زند هر کس، یکی قلبی بیاراید تو پنداری که زر دارد. تو را بردر نشاند او به طراری که می آید، تو منشین منتظر بردر که آن خانه دو در دارد. اون از اینکه در رفته تو منتظر چی نشستی اونجا؟ به هر دیگی که می جوشد میاور کاسه و منشین که هر دیگی که می جوشد در اون چیز دیگر دارد. این شعر زیبای حضرت مولانا اصلا انگار که در واقع اکسپایر دیت نداره، اصلا تاریخ انقضا نداره، چون هرچی شما میری جلوتر شرایط سخت‌تر میشه، انگار که همه دیگ درست میکنن، همه یه آتیش درست میکنن، دیگ میذارن، یه دیگی درست کنیم. نکنید. خبرهای بد هی دارم میشنوم، آسیب بد به خودتون زدید، ضرر مالی بد به خودتون زدید. نکنید. میانبری تو این طبیعت وجود نداره. اگه ترازو نداری، اگه خطکش نداری، اگه سواد ارزیابی ارزش‌گذاری نداری، نکن. ابتدا آموزش، تقدم آموزش و سرمایه‌گذاری رو رعایت کنید. نه هر کلکی شکر دارد، نه هر زیری زبر دارد، نه هر چشمی نظر دارد، نه هر بحری گوهر دارد. خیلی این شعر زیباست، خیلی این شعر زیباست و واقعا زیباست و من دوست داشتم که این شعر رو برای شما بخونم. شعر بعدی هم که دوست دارم براتون بخونم برای هر شرایطی هستش که حالتون خراب شد، اگه ناامید شدی، ناراحت شدی، غمناک شدی، احساس کردی که دیگه به آخرش رسیدیم، چون ما احتمال اینکه به لب پرتگاه برسیم زیاد هستش، میرسیم و برمیگردیم. اگر احساس کردی دیگه امیدی وجود نداره، انگیزه‌ای وجود نداره، هدفی وجود نداره، این شعر بسیار زیبا رو بخون و کیف کن. این رو خدای مهربان داره به انسان میگه، تو نام توبه را بنویس، امضا کردنش با من، دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. خدا رحمت کنه تمام رفتگان رو. پدر بزرگ نازنینم همیشه این شعر برای من میخوند، به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیاور قطره اخلاص، دریا کردنش با من. اگر درها به رویت بسته شد، دل بر مکن بازا، در این خانه در قلباب کن، وا کردنش با من. من دیگه نکته اقتصادی نمیگم، عزیزانی که اهل این فضای فکری نیستن بی خود دیگه ادامه رو نبینن. هی نشسته میبینه آخرش راجع به نقره و طلا باز چیزی میگیم یا نه. از نظر بنده موفقیت مالی پله ایست جهت موفقیت های دیگه زندگی.
موفقیت اصلی این هستش که شما در مکتب زندگی بتونید دیپلم بگیریم، سیت بگیریم، فوق لیسانس و دکترا تو زندگی فارغ التحصیل بشیم. وگرنه که تو رشته‌های تحصیلی که کاری نداره، دکترا پست دکترا میگیری تمامش میره. اینکه شما در یه محلی تشکیل میشه به نام دانشگاه که شما میری اونجا آموزش می‌بینی و به شما میگن graduated، شما توانستی حل کنی و اون یارو بیگولی کلاهتو مثل هنیشه میبری عقب که میگی یافتم، این که هنر نشد که. چرا دانشگاه ما نداریم به ما مدرک زندگی بده؟ چرا دانشگاه نداریم که ما بریم لیسانس زندگی بگیریم؟ اینا رو باید بری پیدا کنیم. یافت می نشود گشته ایم ما، آنچه یافت می نشود آنم آرزوست. به من گو حاجت خود را اجابت می کنم آنی، طلب کن آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را، بیاور نیک و بد را جمع و منها کردنش با خسروانی. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن، غم فردا مخور تأمین فردا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو نام توبه را بنویس. توبه نامه نیست چون همه رو میدونی نیاز نیست بنویسی. تو نام توبه را بنویس امضا کردنش با من. امیدوارم که همیشه تمام مراحل زیبای زندگیتون تو هم با عشق باشه، حضور پروردگار مهربان باشه و این رو بدونید که نقش آفرینی شما روی کره زمین جهت یادآوری کردنه که از روح خودش در ما دمیده، از روح خودش در ما دمیده. چنان زندگی بکنید، چنان مهربان باشید، چنان با عشق خدمت بکنید، چنان با عشق هر کاری برای هر کسی انجام بدید که گویی یادآور این باشیم که همیشه خدا با ماست و خدا مهربان است، خدا بخشنده است، خدا بزرگ است. برای کسانی که ناامید هستن، برای کسانی که منفی دارن فکر میکنن، برای کسانی که قضاوت‌های منفی میکنن، برای کسانی که دنیا رو تیر و تار دارن میبینن، دنیا رو شکوفا کنید، دنیا رو زیبا بهشون ثابت بکنید که هنوز هم انسان‌های مهربان و درست در دنیا هستن که میخوان همه جور کمک رو بهشون تقدیم بکنن. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه، زیر سایه پروردگار مهربان، با توکل به پروردگار مهربان خوشحال باشید، خندان باشید، شاد باشید، در پناه پروردگار مهربان باشید. یا علی یا حق. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.